یک نورن، اما یکیش نورش قوی تره، یکیش خود کمتره. چی؟ چرا؟ امام حسین فرمودن جدی خیر منی، ابی خیر منی، امی خیر منی. یعنی چی؟ یعنی افضل. یعنی درو، یعنی تعارف را. میدونم واقعا امام حسن افضل از امام حسین هستن یا نه؟ خودشون فرمودن ابی اخی خیر منی. خیر یعنی چی؟ نه وقت راستی بهتره یا تعارف داره میکنه؟ ها؟ تعارف یا راستی؟ خلاف ظاهره. نه عرض کردم در علم دلیل داریم که 14 معصوم علمشون قد همه، هیچ کدوم بیشتر از هیچ کدوم نیست، اما در مراتب و فضیلت فرق دارن، اونم دلیل داره. و فقط فرق دیگه پیغمبر خدا با بقیه 13 معصوم اینه که پیغمبر خدا نبی هستن، اونا انبیا نیستن، اوصیا.